سلام و درود به دوستان عزیزم. امیدوارم در هر کجای این کره خاکی که هستید سلامت و شاداب باشید. در دنیای امروز با حجم انبوهی از اطلاعات روبرو هستید و ممکن است اطلاعات نادرست در مورد هر موضوعی از جمله پرپشت و ضخیم کردن موهایتان به شما داده شود. در این ویدیو 10 روش علمی ثابت شده برای رشد طبیعی موها و پرپشت کردن آنها را میگویم. منابع این ویدیو در قسمت توضیحات آورده شده است. بیش از 85% مردان و 55% زنان در طول زندگی خود ریزش مو یا نازک شدن موها را تجربه می کنند و بازار بزرگی در این خصوص پدید آمده است. محصولات گیاهی زیادی در بازار وجود دارند که در تبلیغاتشان رشد موها را تضمین می کنند. اما هیچ آزمایش بالینی تایید شده‌ای برای ادعاهای خود ندارند. با این حال باید بدانید که طبق تحقیقات دانشمندان داروهای طبیعی برای مبارزه با ریزش مو و ضخیم کردن موها با کارایی ثابت شده وجود دارند. برخی از آنها روغن‌های ضروری برای رشد مو هستند و برخی دیگر درمان‌هایی مانند ماساژ پوست سر برای رشد مو یا تغییر سبک زندگی هستند که می‌توانند تارهای موی قوی‌تر و سالم‌تری به شما بدهند. وجه مشترک همه آنها این است که می‌توانند موهای شما را بدون هیچگونه درمان شیمیایی ضخیم‌تر و پرپشت‌تر کنند. با من بمانید تا همه آن چیزی را که باید در مورد افزایش طبیعی تراکم و ضخامت موهایتان بدانید به شما بگویم. ریزش مقداری مو هنگام دوش گرفتن یا برس زدن موها طبیعی است. در واقع حتی افرادی که دارای سلامت کامل هستند باید انتظار ریزش روزانه 100 تا 150 تار مو به عنوان بخشی از چرخه رشد طبیعی موهای خود را داشته باشند. همه داروها و روش‌های طبیعی پرپشت و ضخیم کردن موها اثرات یکسانی ندارند. برخی از آنها اثرات بسیار قوی‌تری نسبت به بقیه دارند. در ادامه بهترین روش‌های علمی ثابت شده برای پرپشت و ضخیم کردن موهای شما را میگویم. شماره 1. روغن رزماری. استفاده از روغن رزماری برای رشد مو می‌تواند به اندازه ماینوکسیدیل موضعی مؤثر باشد، به شرطی که آن را به طور مداوم استفاده نمایید. ماینوکسیدیل دارویی شیمیایی است که با گشاد کردن عروق محیطی سبب کاهش فشار خون و خونرسانی بیشتر به فولیکول‌های مو می‌شود. فولیکول مو همان ریشه مو است و آلوپسی به ریزش مو در سر یا هر کجای بدن گفته می‌شود. تحقیقات دانشمندان نشان داده است روغن رزماری نتایج خوبی در درمان آلوپسی آندروژنتیک یا تاسی با الگوی مردانه به دست آورده است و در کاهش علائم آلوپسی آرآتا یا تاسی منطقه‌ای نیز مؤثر بوده است. در یک کارآزمایی بالینی که بر روی 100 بیمار مبتلا به تاسی با الگوی مردانه انجام شد، نیمی از بیماران با ماینوکسیدیل 2% و نیمی دیگر با روغن رزماری به مدت 6 ماه تحت درمان بودند. نتایج اثر بخشی مشابهی را برای هر دو دارو نشان داد. دلیل اینکه روغن رزماری رقیق شده میتواند چنین نتایج خوبی را در پرپشت و ضخیم کردن موها ایجاد کند دو مورد است. اول اینکه برخی از ترکیبات این گیاه مهار کننده های طبیعی دهیدروتستوسترون هستند، یعنی با مهار هورمون دهیدروتستوسترون علائم تاسی مردانه و زنانه را کاهش می‌دهند. از سوی دیگر روغن رزماری دارای موادی شبیه کافور است که می‌تواند رگ‌های خونی پوست سر را گشاد کند و جریان خون را به فولیکول‌های مو افزایش دهد. همچنین حاوی کارنوسول و اسید کارنوزیک است که این دو دارای خواص آنتی اکسیدانی میباشند و استرس اکسیداتیو را کاهش میدهند. شماره 2. روغن تخمه کدو. پژوهش‌های علمی نشان می‌دهد این روغن سبب ایجاد موهای متراکم‌تر و پرپشت‌تر در مردان و زنان مبتلا به آلوپسی آندروژنتیک می‌شود. در تحقیقی که بر روی 76 مرد مبتلا به تاسی با الگوی مردانه انجام شد، مشخص گردید که پس از 6 ماه مصرف کپسول‌های حاوی روغن دانه کدو تنبل، تعداد و تراکم موهای این افراد 40% افزایش یافت. مطالعه دیگری روی 30 زن مبتلا به تاسی الگوی زنانه که با روغن تخمه کدو به شکل موضعی طی 3 ماه درمان شده بودند، نشان داد ریزش موها کاهش قابل توجه و رشد مجدد تارهای مو افزایش داشته است. شماره 3. روغن نعنا.
تحقیقات انجام شده در آزمایشگاه نشان داد که استفاده منظم از این روغن سرعت رشد مو را در 1 ماه تا 92% افزایش داد بدون اینکه عوارض جانبی داشته باشد. این نتیجه به دلیل مکانیسم اثر مشابه با ماینوکسیدیل است. منتول موجود در ترکیب این روغن زمانی که به صورت موضعی استفاده شود به عنوان یک گشاد کننده عروق عمل می کند و اجازه می دهد اکسیژن و مواد مغذی بیشتری به فولیکول‌های مو برسد. علاوه بر این روغن نعنا به علت وجود منتول در آن التهاب و خارش ناشی از شوره سر و درماتیت سبوریک را نیز کاهش می دهد. درماتیت سبوریک نوعی التهاب پوستی است که بیشتر در سر و صورت بروز می کند و در سر با شوره و در صورت با پوسته شدن همراه است. شماره 4. روغن سیاه‌دانه. روغن سیاه‌دانه علاوه بر درمان آلوپسیا آندروژنتیک از معدود داروهای طبیعی است که می‌تواند تلوژن افلوویوم را درمان کند. تلوژن افلوویوم یا ریزش موی موقتی معمولاً به دنبال استرس و شوک در افراد رخ می‌دهد. در مطالعه‌ای بر روی 20 زن مبتلا به این عارضه مشخص شد که استفاده از روغن سیاه‌دانه موضعی به مدت 3 ماه باعث افزایش رشد، تراکم و ضخامت مو در 70% این بیماران گردید. این به دلیل وجود مهمترین ماده مؤثر سیاه‌دانه به نام تیموکینون است که دارای خواص ضد التهابی و ضد میکروبی است. علاوه بر این ثابت شده است که روغن سیاه‌دانه چرخی رشد مو را تنظیم می‌کند، از ریزش بیش از حد مو جلوگیری می‌کند و به فولیکول‌های مو اجازه می‌دهد برای مدت طولانی‌تری در فاز رشد باقی بمانند. همچنین مشخص شده است که این درمان طبیعی دارای خواص ضد قارچی و ضد باکتریایی است که می‌تواند مشکلات پوست سر مانند شوره سر، درماتیت سبوریک، آکنه و فولیکولیت پوست سر را نیز درمان کند. فولیکولیت پوست سر به التهاب فولیکول‌های مو به علت عفونت، آسیب یا تحریک گفته می‌شود. فولیکول‌ها منافذ تولید کننده مو بر روی پوست هستند. در فولیکولیت این منافذ حساس و متورم می‌شود. این عارضه شبیه به جوش دیده می‌شود. شماره 5. شامپوی کافئین. شامپوهای حاوی کافئین برای افزایش رشد موها در آلوپسیا آندروژنتیک مؤثر می‌باشند. تحقیقات نشان داده است که پس از 6 ماه استفاده از این شامپوها ساقه‌های مو قوی‌تر و ضخیم‌تر شده است. استفاده موضعی از محلول یا لوسیون کافئین می‌تواند در مقایسه با ماینوکسیدیل ریزش مو را مهار کند. وقتی کافئین به صورت موضعی استفاده شود، تأثیر منفی دیهیدروتستوسترون بر فولیکول‌های مو را کاهش داده و از ریزش مو جلوگیری می‌کند. همچنین به حفظ رطوبت پوست سر و موها کمک می‌کند و دارای خواص آنتی اکسیدانی و تنظیم کننده رشد مو است. سپاس از اینکه تا آخر ویدیو با من بودید. به دلیل زیاد بودن مطالب ویدیو را به 2 بخش تقسیم کردم و توصیه می‌کنم حتما قسمت دوم را هم ببینید. در قسمت دوم پاسخ به سوالات کلی نیز آورده شده است. با سابسکرایب، لایک و کامنت به فراگیر شدن این ویدیو آموزشی کمک می‌کنید. تا درودی دیگر، بدرود.